خب تصور کن داری برای یه آزمون خیلی مهم مطالعه میکنی از اون آزمون هایی که تمام مسیر آیندت قراره بهش بستگی داشته باشه، از اونایی که آدم از استرس خوابش نمیبره، شبهای متوالی بیداری کشیدی، تمام یادداشت‌هات رو زیر و رو کردی و با تمام وجودت میدونه که این آزمون مهمترین اتفاق تمام دوران وجودیت هست. اما خب یه تفاوت بزرگ و راستش خیلی ترسناک وجود داره. این آزمون امتحان فیزیک یا تاریخ یا حتی کنکور ورودی دانشگاه نیست. این آزمون امتحان خود زندگیه و دقیقاً لحظه پایان، یعنی لحظه ای که نفس برای همیشه قطع میشه، کالبد فیزیکی از کار میفته و باید توی فضای کاملا ناشناخته نشون بدی که چقدر ماهیت واقعی خودت و جهان اطرافت رو شناختی. برای همین ما توی بررسی عمیق امروزمون قراره بریم سراغ یکی از عجیبترین و باستانی ترین متن‌های تاریخ بشر، متنی که در واقع یه جور دفترچه راهنمای اورژانسی برای عبور از همین آزمون نهاییه. امروز میخوایم یک کاوش عمیق داشته باشیم توی بخش رهایی بزرگ با شنیدن یا همون خوندن کتاب. مأموریت ما امروز اینه که بفهمیم تو این سنت باستانی تبتی، توی همون ثانیه هایی که دستگاه های پزشکی خط ممتد رو نشون میدن، دقیقاً چه اتفاقی تو سطح آگاهی میفته و اینکه این راهنما چطور ادعا میکنه که میتونه شخص رو توی مراحل پس از مرگ یا همون فضای باردو هدایت کنه. برای ورود به این فضا باید از همون اول یه پیشفرض ذهنی خیلی رایج رو کنار بذاریم. یعنی وقتی ما اسم تبتی مردگان رو میشنویم، خب ناخودآگاه ذهنمون میره سمت یه فضای تاریک، سوگواری، ارواح سرگردان، یه پایان خیلی منفعلانه. ولی متنی که ما باهاش روبرو هستیم توی هسته مرکزیش اصلا درباره مرگ به معنای نابودی نیست. راستش این یک کتاب کار برای بیداریه. توی این سنت مرگ نقطه پایان نیست، بلکه یک گرهگاه حیاتیه، یه تغییر فاز و بزرگترین فرصت ممکن برای بیدار شدن از توهماتیه که تو تمام طول عمر اونها رو به عنوان واقعیت پذیرفته بودیم. این متن به ما یادآوری میکنه که ذهن ما و ماهیت واقعیمون با از بین رفتن کالبد فیزیکی خاموش نمیشه، بلکه تازه به شکلی خیلی شفافتر و بی‌دفاع. برای مشاهده ویدیو کامل به لینک ویدیو اصلی مراجعه کنید.